باشه سلامتی رو صبح صحبت کنی ما صحبت کنی دوری حتما بریم خب بریم مدینش بیاریم من زنگ نزدم و این برادر زادش قصه او بار نیست که او دفعه بریم رفت جای دیگه اصلا هر جا بویه یعنی باش صحبتی کنیم که برگردی بیای آخرش چی؟ آخرش تو باید برگردی فیده که خواهی جواب نه او برادر زاده جواب ده حالا او رفتی کنه همراهمون و دوباره نه باش حرفی زنیم تا بیای یعنی چی؟ مسئولیت پذیر نیسته بیدی کنی همه یه مشکلی فراری کنه باید بیای تا آخر این مشکل حل بود تا چه خواهد واسه هر موقع بوده که معمولا دستگیرشی کنه فقط یه همه بر همه برا به همراهمون نیایه بدونم باید آن یه تریاد نیازی نیست همین امروز تو پرشنبه جمعه میره مثلا میره باید زود رمی یه موقع دیرومه در از هیچ چیزی هم از نیگیری تاست میگه باش حرفی زنیم بازی و بوی برگرده من بودم برگرده بخواد هر روز اینا به گوشش روشن جهت زنگ زنیم جواب نیره وقتی اش بگوی خوش من ضرب شجیر افتن و پاسگاه در و در دنبالش چی Djeca pomogaj, ulogram, ručno, če ga to ograši kaj, če ga corejni. Slihan ja morgen oven, og så er det sådan, og bare sådan, så går det kusse. Seguro? Deixa-me olhar. Pensa.
چند تا طبیعی سر امور پرس کنم بفروشیم شما زبانی برام پای باستم تا چند دقیقه بینم ماشیه چی بیاوانه در ماشیه چی رو بینم من پیاده برم رش نزید پیاده برم ماشیه چی رو بینم همون پیاده برم بهتر شده نخفه نو بلایل همش امیر و روزم بود کیسه مرغل بچه تخمی نادن سیم زنو همه مرغل بی بلایل امیر و روزم بود تا هند مرغ هم باید برام بفروشمش باید برم شکات عباس و الهام بکنم چه نه آنه ایتن اذیتم کنم این خاطر باید برم شکاتشو نکنم بد ساره اینی مجبورم های مرغ ما برام بفروشم برسونم شوية تجي بفروش نمشي أنا عم درس ما عم ليش خلي فروش مرغي داري ها خوه درسوا مامي مرغ البابيل ميرو براس عش بدونو صاب شي لا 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 لا
بفهم. سلام خوبی؟ سلامتی؟ یه ساعت مرغ بردم می‌خواستم بفروشم. مرغ کیک برداری؟ ها موقع میخواین نمیفروش نیم من خب دوره چند گرداری شد؟ قیمت مرغ خوبه. مرغ خوبه دوره چند گرداری شد؟ اما خوبه دونه 200 میخوام. مرغ خوبه بیا نگاهش کن. اینو فرار نکن. ستا مرغ یه خمیس. یا خوبه. دونه 200 میخوام. شکل شکل الهام عباس شکل بعدیان منظرش خوبه تا ایسونو بیا هم سود بکنم عباس و الهام همین عمرو شکایتشون نکنن که نه خونه نزد سنجام دراره
باشی سلامتی رو ها؟ چه کنی؟ یه کار نشده بود ما کنیم بیره خیلی میشه چی میشاری؟ زاچین شون با اون سیسی خیلی بس کنی دیوان به دست فلا چون میام حیثیت زهر چه خبره شادی میایین؟ با هر حال ایزانم پیرا چدیم سیکو کوتا بیو زیل از بازاره دیروز مامور رسس منو خونه دنبال تگشته و جایی که فرار کنی بیا تا برای قضیه نهل قضیه شما مربوط نیست شما رفت کوی ها استوه من مربوط نیسته ما دنبال از کنم معلوم چه مهمون آورده بودی شما معمول چه آورده؟ کسی ابراه ما نومده سیکو بی خود این بدلا کسی ما ابراه ما نومده باید بیو سیکو تو هیچ کسی ابراه ما نومده تو هیچ کسی ابراه ما زربست نکنی نمید زربست کنی محصبه که اصلاح چگی بابره دوباره فعلا که هیچ زالت در معمولی هیچ کسی همراه بنومه مهمون نارم دیوار ازازه بسیم داخل وزارت زوخ تین علی حسنت ثانیه درست این فضاش خوبی ها هر چیزی ولی دلیل نیموش تو مشکل ترار اگه تو مشکل هر بیزی تو هم همون دولت بیایی مشکل تو خیلی بد دلیل شب پاسم بیایم جلو بدونیم دلیل که عجبی که سی چونه ما عباس گفتم عباس استار چرا تا بمیری باید حرف بزنیم ایجی دوشن معمولا قطعه بیداخل ساختمون مدین تی جشتی چی ما ساور روز عوشه چی بسید ما پیله رشتی مرینه پرداختی چنم مرینه تو با هم برگرد تو گفتم چه خونه موچینه اومدی در زم سیتی گوشت زواب میری این تای همه رأی بدونه سمیه یه همه رأی میومدی گوشید خاموشه الکی من گوشی بشاد از این یه هفته گوشی خاموش شدی تنها رو سر نخی که من اومم ایره زنزه با او با سرده داشتی تا اومدی با زانسی اصلا بی خود چه تن اصلا میشه من میخواشم بس این وسط سیکو تو از ببره سرا این رازی نیست ببره سرا داخل سبزیه ببره سرا ببره سرا ساباق یا یه چیز برای سیکو دیری خود رازی ببره کور تو اما این قبلا نمایی چون تو دست خالی برگردی بکن یه گوشه باید سوخو میقم باش حرف میزنم من میبینی یه حرف حساب حالیش نیسته وشیگون بیا تا برای نیا سکن ایا بدون سو ای همه رنه یا منیا یه منیا تو میخوام خود عصبانی کنیم برای یه گوشه باید تو منتظر موقع سوخو میقم باش حرف میزنم اصلا راضی نیوم خب راضی شکنم برای اون یه گوشه باید تو رو باید تو میخواد دیخط کنیم این قراره امام این ما سال و ربیرو تا من رسیدی میرو الان تو خیلی دست خالی تو برگردی باش صحبت که هر راضی بی بگی بیا تا برای هر نه بیا من 10 دقیقه بیشتر نیاست امیر بشه خب باش حرف میزنه سیکو باو این ما این قراره اومه دست خالی نبرگردیم چرا با هوا خوب بریم ما هم اصلا عباس چریم تا عباس میره الان عباس خرچه رزو باداشت میشه تاورون میچسته سامان دوباره خود مگه مثل مدافع بذار برای سیکو باو سیسی بزنیم الان معمولا خود میزن چه دارن هر جا بودی پری دست گیرت کنن یا نه تو اگه اشارهش نگونه کسی نگونه کسی نجمه کنه باو سکن ما دشمن نیستیم که بخیم یاد بریم یایت میخوام بگم پای داخل برای بلادم برسم سکن باو صرف تا دقیقه باز حرف بزنم وقت هست تو چی ایده رفته لعو الان دوشن مامور اومه بی ساختمونه کرن هی جشت خب تو سمیریش چیزا پرداخت نیکنی بس کنم من چه پرداخت خب سکن ولی بیا بریم با عباس مشورت کنیم خب سکن باو خب با عباس حرف بزنم عباس قاضی کنه تا ماشین بفروشنه سکو باو هر سریعتر برگرده خونه بره دادگاه خدا حاضر بکنده معمولا میتونه بشه سکو باو بکن به تاباس حرف بزن الان عباس به اسرائیل اومده ایرو سکو میگم تو راضی کنم برگرده اما این همه مسیر نمیریم که دست خالی برگرده ایخوام باز حرف بزنم گفتم ایخوام باید صحبت کنم من از زیر نیم رو سکو باو صرف ایخوام باز
خلاص السلف ابو تسعه بده تكون بو ایماهی ما هیچ کسی نیست اون فش خود و هر جای اما فش خود و هر جای بوی ماموریت یا بیادی بو سکون معمولا خوش مزال بتونه داره تا هر جابره که تا مخفی کنی آخرش به پیرات میکنه تا آخرش با هم عجلی میرین پرداخت اگر تو تمام پرداخت میرین نروشی سیشی ششیره تراکشه بسی همین الان همین آبا خلاص هست تماش سکو بو اگر تمام پرداخت میرین نوری برگر باشه چیز زندگی کن اگر قبولش میکنی تو میریش پرداخت میکنی سیزه ما پیش ایمانی سی فقط پیش خطی اومدی داخلی باقی تر تو دونستی هر روز معمولیان او رو ازداریه یا نخوتونه جرده تو تا چقدر باید همراه ما برگرد همین الان مسائل تزرم کن با تازیر بره وزیری نیه با بلو کن میقدر نه با چیب دستکاری برگردون ایما که همراه تو برگرد اما فیلم که تو سیکون باو ایما وزیری نیه ماشین فروختی بده سیکون باو وزیری نیه اما سیستم کسی نتونی خیبرین خسست تا باید رازی کنیم چه خوندی خیزی برین سیکون عباس ایزان همین دوده در بین ما تو ده بده خود نگفتی گرگردان بیام من قول نداد طرف پیش گیری گرگردان بیام گفتم از شاید گرگردان بیام گفتم شاید چه تو ماشین بفروشی میرین پرداخت کنی رضا چه چیزی بسو بهتره همین دست خالی سر دست داخل با نه هم دست به خالی تو داخل ما تمام پرداخت میگیره نروی اصلا شما دیگه من داخل با ما کور پیت بیاریم میگه چیزی پرداخت کنیم سمت خیبان حرف بزنیم اما افتاد تا باش حرف بزنیم تکون با ایما هیچ راحلی نرونیم میتونی این مشکل حل کنید برای خود برگردیم بلش که آزادی بود بیام یه شنافه چی ایما هم بود هم مامونه که قیزن اون رو به خاطر تو خیلی ما پیچه خیلی همه بیاد چردیم رفتیم تکون با همین الان هم دیر نمونیم بس حال تزم که بیا همه ما عباس برگردیم عباس تا بورو نیامونیم یاد سارا ما قرارمون تو دست خالی برگردیم یه بار خواست جای برین در ایزین داخل نه تا صابونه زیاده بده نه
بیامونی میان یا بالا الان از این برم میخوادی این باوری یا از اون داری برم مال برم خب من نمیگی میام وقتی میام رسید راست نباید باش حرف بزنی تو خرچه نه برم همین بمون بالا از اون باز برم حوصله نارم همونو زکو اما از طلوع آفتاب ریم تا الان تا غروب دی تو نواسته اگر تو واسته دیگه تو هر چیزی من ده باش حرفی زنیم راستی او یا جشت داری هم سلام نورمان رفتیم اون رو با او حرف زنیم با او به هیچ جا راضی نیبون برگردم در شرایطی گردم چیشا به زاها ششیر بسون بیاری معمول چیانه دنبالش نبودی یعنی چه؟